فلسطین امروز به معنای واقعی کلمه مسئله اول دنیای اسلام. رژیم غاصب رفتنی است. امروز نهضت فلسطین از همیشه این 70-80 سال امروز سرحال داره. القدس لنا والحق لنا النصر لنا نحن الغالبون الأرض لنا والمجد لنا القدس لنا إليها عائدون. امروز جوانان فلسطینی و نهضت فلسطینی، نهضت ضد غصب، ضد ظلم، ضد صهیونیسم، امروز از همیشه با نشاط‌تر، سرحال‌تر، آماده‌تره و انشالله این نهضت به نتیجه خواهد رسید. يا قدس السماء نفديك دماء يا أرض المسيح أسرى الأنبياء نعلم يا يهود نحن الغالبون من كل الدروب حتما زاحفون من تحت الحجر اون چیزی که قصاص خون عماد است شلیک یک موشک نیست، برچیدن به بنیان کن کردن این رژیم کودک کش صهیونیستی است. آزد بزن همه از نسل حیدری تا آخرین نفس سرباز رهبری ما با مقاومت پیروز و فاتحی طوفان به پا کنیم فاتح به خیبری. بعد از این هم هر جا، هر ملتی، هر گروهی با رژیم صهیونیستی مبارزه کنه، مقابله کنه، ما پشت سرشیم و کمکش میکنیم و هیچ ابایی هم از گفتن این حرف نداریم. در قرن جور و زور با هر معادله رنگین ترینشان شد این معامله. باید مقاومت با رزم بی امان سجیل و قدرمان کابوس دشمنان. این جنگ آخر است آن یهودیان دیگر رسیده است هنگام مرگتان. القدس لنا والحق لنا النصر لنا نحن الغالبون الأرض لنا والمجد لنا القدس لنا إليها قادمون. همطور که امام بزرگوار تعبیر کردن از رژیم غاصب به سرطان، حتما این سرطان انشاءالله به دست خود مردم فلسطین و نیروهای مقاومت در کل منطقه ریشه‌کن خواهد شد به فضل الهی.